دایره قرمزی که روش وایسادم من رو یاد ژاپن میندازه. یه قصه ای رو در مورد ژاپن بگم که چطور خلاقیت در مردم ژاپن باعث شد که بتونن راه حلی برای مشکلی که تو صید ماهیگیری براشون پیش اومده بود پیدا بکنن. مردم ژاپن عاشق ماهی تازه‌اند، اما آبهای نزدیک ژاپن ماهی‌های زیادی ندارن. شرکت‌های ماهیگیری برای اینکه بتونن ماهی‌های بیشتری صید بکنن مجبور بودن مسافت طولانی رو طی بکنن تا بتونن ماهی صید کنن. توی راه برگشت این ماهی‌ها به خاطر اینکه زمان خیلی طولانی بود که برسن به مقصد تازگی خودشون رو از دست میدادن و مردم ژاپن طعمش رو دوست نداشتن. شرکت‌های مختلف ایده‌های مختلفی رو مطرح کردن. یکی از شرکت‌ها این ایده رو مطرح کرد که میتونیم یه فریزرهای کوچکی رو توی قایق‌ها بذاریم و ماهی‌ها رو توش منجمد بکنیم. اما مردم ژاپن طعم ماهی منجمد رو دوست نداشتن و از این ایده استقبال نکردن. یه شرکت دیگه این ایده رو مطرح کرد که میشه یه مخزن آبی رو توی قایق‌هایی که یه مقدار بزرگتر هستن جاسازی کرد و در طی اینکه این قایق‌ها برمیگردن به خشکی این ماهی‌ها توی این مخزن آب شنا بکنن و تازگی خودشون رو حفظ کنن. اما اتفاقی که افتاد این بود که مسیر طولانی بود و ماهی‌ها از شنا کردن توی اون مخزنی که کوچکتر از دریا بود خسته می‌شدن و اون طعم تازگی از بین می‌رفت. یه شرکت سوم ایده دیگه رو مطرح کرد و گفت ما کوسه کوچیکی رو تو مخزن آب این ماهی‌ها بندازیم تا اینکه در تمام مدتی که توی اون قایق هستن تا برسن به خشکی مشغول فرار کردن از این کوسه باشن و این پویایی و فعالیت ماهی‌ها باعث می‌شد که طعم گوشتشون تازه باشه و مردم ژاپن از این ایده خیلی استقبال کردن. در واقع این گروه سوم که برنده بازی بودن ایدهشون تبدیل شد به سبک ماهیگیری در ژاپن. آدم‌های خلاق آدم‌هایی هستن که تو موقعیت‌های دشوار و مشکلاتی که پیش میاد میتونن ایده‌های تازه‌ای رو مطرح کنن که بهترین راه حل و مناسب‌ترین واکنش نسبت به اون موقعیت باشه. اما چه چیزی باعث میشه ما خلاق‌تر باشیم؟ آدم‌های متفاوت توی موقعیت‌های مشابه عملکردهای متفاوتی دارن و دلیل این تفاوت در واکنش به کجا برمیگرده؟ طبق تحقیقات دانشگاه هاروارد در سال 2012 آمار کتاب، قصه خوندن و رمان خوندن روز به روز توی همه جوامع داره کاهش پیدا میکنه. اما جوانای چینی، هندی و ژاپنی همچنان رمان خوندن بخشی از عادتهای روزانه شونه و اتفاقی که میفته اینه که تو عرصه‌های اجتماعی و اقتصادی و بسیاری از مدیریت‌هایی که تو حوزه‌های مختلف وجود داره این جوان‌ها بیشتر از جوان‌های دیگه درخشیدن. چه چیزی در رمان خوندن و قصه خوندن وجود داره که باعث میشه از ما آدم‌های توانمندتری بسازه و چه چیزی باعث میشه ذهن این آدم‌ها بتونه قدرت خاصی داشته باشه که متمایزشون کنه از بقیه؟ در واقع خلاقشون کنه، نوآورشون کنه، تحلیلگر باشن و بتونن بر دیگران تأثیر بذارن. جالبه که بدونید استیو جابز هیچ وقت عادت رمان خوندن رو توی زندگیش ترک نکرد و شاعر مورد علاقه اون ویلیام بلیک شاعر انگلیسی بود. سیدنی هارمن مدیر صنایع بین المللی هارمن بر این عقیده است که شاعران متفکران هر سیستم و نظام در جامعه هستند و این رو بارها و بارها به نقل از شکسپیر در مصاحبه‌های خودش عنوان کرده. فیل نایت بنیانگذار شرکت نایکی کتابخونه خیلی بزرگی رو در خونه خودش داشت که بخش عظیمی از اون به رمان‌ها و قصه‌های روز جهان اختصاص داشت و اون هم عادت رمان خوندن و قصه خوندن رو هیچ وقت فراموش نکرد. و جالبتر از همه این که بدونید وینستون چرچیل سیاستمدار بریتانیایی در سال 1953
جایزه نوبل ادبیات رو از آن خودش کرد. اشتباه نشنیدید، نگفتم نوبل صلح، نوبل ادبیات. چرچیل از نظر مردم یکی از زیرکترین و باهوشترین چهره‌های زمانه خودش بوده و روزنامه تیمز از اون به عنوان مرد برجسته نیمه اول قرن 20 یاد میکنه. چه چیزی در ادبیات وجود داره که ما رو به آدم‌های توانمندتری میتونه تبدیل بکنه در هر شغل یا جایگاهی که تو اجتماع خودمون داریم؟ سلول‌های عصبی در ماهیت خودشون و در رابطه‌ای که با دیگر سلول‌های عصبی دارن روایت رو میسازن. پس روایت بخشی از ساختار مغز انسانه و تفکر به خاطر روایتمندی مغز انسان ایجاد میشه. تفاوت شناختی انسان با بقیه حیوانات در همین روایتمندی مغزه. پس انسان یک موجود قصه گوه. پس چیزی در ادبیات هست که ما رو میتونه توانمندتر بسازه و زنان به خصوص در جوامع جهان سوم با خوندن رمان و قصه میتونن آدم‌های توانمندتری باشن که گفتمان قدرت رو، معادلاتش رو تغییر بدن. مثل شهرزاد قصه‌گو در داستان‌های 1001 شب که الگوهای ذهنی شهریار رو برهم میزنه و قصه رو به سمتی غیر قابل پیش بینی حرکت میده. شهرزاد به خاطر اینکه روایتمندی ذهن خودش رو تقویت کرده بود میدونست نقطه آغاز و نقطه پایان هر قصه ای رو کجا بذاره تا شهریار کنجکاوانه به قصه هاش گوش بده و شهرزاد تونست سرنوشت خودش و زنان جامعه خودش رو تغییر بده. تغییر دقیقاً همون چیزیه که ما بهش نیاز داریم. پس اینکه چه چیزی رو کجا و چطور بگیم و چه چیزی رو کجا و چطور نگیم رو ما از قصه ها و رمان ها میتونیم یاد بگیریم. پس سلول های عصبی یک حرف با ما میزنن: یا از من استفاده کن یا منو از دست بده. سلول های عصبی به خاطر اتصالاتی که با هم دیگه دارن، هرچی که بیشتر ازشون استفاده بشه فعالتر میشن و اگر ما به مرور زمان از بخشی از اونها استفاده نکنیم اونها رو برای همیشه از دست میدیم. و این یعنی چی؟ یعنی که ما بخشی از مهارت‌ها و توانایی‌های خودمون رو برای همیشه از دست میدیم و قصه خوندن و رمان خوندن باعث میشه که ما بتونیم توانایی‌های خودمون رو تقویت بکنیم. چه چیزی در ادبیات هست که توانایی‌های ما رو تقویت میکنه؟ عناصر داستانی. عناصر داستانی‌های مختلفی که توی قصه ها وجود داره، هر کدومشون بخشی از توانمندی‌های ما رو تقویت میکنه. من نمیخوام بگم که قصه باعث میشه ما قدمون بلند بشه، رنگ چشممون عوض بشه یا مثلا هیچ وقت پوکی استخوان نگیریم، اما قصه میتونه به ما قدرت بده. چطوری؟ یکی از عناصر داستانی پایان بندیه. پایان بندی یعنی این که ما با خوندن قصه های مختلفی که پایان های مختلفی دارن میتونیم یک چشم انداز در مسیر زندگیمون ایجاد بکنیم برای خودمون. میتونیم پیش بینی بکنیم که اگر هر کاری رو بکنیم چه نتیجه‌ای رو منتظر باشیم. پس پایان بندی قصه ها میتونن در زندگی ما به ما چشم انداز بدن. زاویه دید یکی دیگه از عناصر داستانیه که میتونه به ما این امکان رو بده که ما آدم‌های مختلف در ملیت‌ها و فرهنگ‌های مختلف با باورهای مختلف رو درک بکنیم. در واقع زاویه دید به ما امکان همدردی و همدلی با دیگران رو میده و ما رو به آدم‌های محبوبی تبدیل میکنه. جالبه که بدونید رئیس جمهورهایی که رمانخون هستن آدم‌های محبوبتری هستن، چون میتونن آدم‌هایی که در موقعیت‌های دیگه هستن رو درک بکنن و برای اونها و با اونها حرف بزنن. خیلی جالبتر این که
طبق آخرین نظرسنجی مؤسسه پیو، باراک اوباما با 44% محبوب ترین رئیس جمهور امریکا شناخته شده. و از اون جالبتر این که توی توییتر امسال خودش تابستون فهرستی از کتاب‌های مورد علاقه خودش رو منتشر کرده و ما توی این فهرست میتونیم اسم آدمایی مثل هیلاری منتل، هاروکی موراکامی، تد چیانگ، تی اوبرت و خیلی های دیگر رو ببینیم. اینها همه قصه نویس و رمان نویس هستن. اسکن مغزی آدم‌ها نشون داده که آدم‌هایی که بیشتر قصه میخونن و رمان خوندن جزو عادت‌های روزانه‌شون هست، بخش‌هایی از قشر خاکستری مغزشون که مربوط به پردازش احساسی و اجتماعی هست فعال‌تره و این یعنی احساس همدلی بیشتری با آدم‌ها میکنن که در آدم‌هایی که رمان نمیخوندن این بخش‌های مغز فعال نبوده. یکی دیگه از عناصر داستانی شخصیت پردازیه که به ما امکان میده ما شخصیت‌های مختلفی رو بشناسیم و حتی از خلال اونها خودمون رو در موقعیت‌های قرار بدیم که هیچ وقت نبودیم و بخش‌های نهفته از درون خودمون رو بشناسیم. همینطور پیرنگ داستانی یک عنصر دیگه داستانیه که تمرکز ما رو بالا میبره در کارهای خودمون، چون ما مجبوریم از اول قصه تا آخر قصه یک خط روایی رو طی بکنیم و این یعنی کنترل کردن توجه. و توی کار خودمون هم وقتی که توجه خودمون رو کنترل بکنیم میتونیم کار موفق‌تری رو ارائه بدیم و کسایی که رمان میخونن و داستان میخونن 70% احتمال ابتلا به آلزایمر در اونها کمتر میشه. یکی دیگه از عناصر داستانی دیگه که میتونه ما رو آدم‌های توانمندتری بسازه بحران و کشمکشه. ما بدون اینکه توی یه قصه‌ای واقعا درگیر یه بحران و کشمکش بشیم به خاطر همون همدلی و همزادپنداری که با شخصیت‌های داستان می‌کنیم میتونیم مشکلات مختلفشون رو لمس بکنیم و در اون بحران‌ها خودمون رو قرار بدیم و بتونیم راه حل‌های مختلفی رو پیدا بکنیم. همونطور که اون شرکت ژاپنی سوم این کارو کرد و ما رو به آدم‌های خلاق‌تری تبدیل می‌کنه. زبان یکی دیگه از عناصر داستانیه که خیلی اهمیت داره، چون دایره زبانی و دایره لغات ما رو در واقع زبان دایره لغات ما رو گسترش میده و باعث میشه ما بتونیم احساسات خودمون رو بهتر بیان کنیم. با دیگران وقتی حرف میزنیم تأثیرگذارتر باشیم و دیگران احساس بهتری نسبت به ما داشته باشن و جالبتر این که کسانی که میتونن از خودشون و احساساتشون و باورهاشون حرف بزنن، یعنی کسانی که میتونن احساساتشون رو تو سینه‌شون قفل نکنن، کمتر به سکته قلبی و افسردگی مبتلا میشن. علیت یعنی روابط علی و معلولی که تو خط داستانی ما باهاش مواجه هستیم ذهن ما رو استدلالگر میکنه، ما رو به آدمای تحلیلگری تبدیل میکنه که میدونیم معلول هر علتی چیه و برای هر معلولی علتهاشو که پیدا میکنیم، علتهای مختلفی هم که وجود داره میتونیم معلولیتهاش رو پیدا بکنیم. و گره‌گشایی و گره افکنی هم یکی دیگه از عناصر داستانی هست که ما رو به آرامش ذهنی میرسونه. تونی شوارتز روزنامه‌نگار امریکایی میگه که یه ماشین مسابقه برای اینکه بتونه برنده مسابقه باشه باید 2 تا توقف کوتاه تو مسیرش داشته باشه و اون 2 تا توقف کوتاه قصه خوندن و داستان خوندنه، چون به ذهن آدم آرامش میده. گفتم که ما از قصه خوندن انتظار نداریم قدمون رو بلند کنه یا رنگ چشمون رو عوض کنه، اما چرا که نه، شاید این اتفاق هم افتاد. ما وقتی برای بچه‌هامون قصه میگیم باعث میشیم که بچه‌هامون همزادپنداری کنن، خودشون رو جای اون شخصیت‌های داستانی بذارن و به شوق اون شخصیت داستانی که یه کاری رو میکرده همون کار رو تکرار بکنن. دختر خود من مثل خیلی از بچه‌های دیگه شیر سفید و دوست نداره، شیر کاکائو، شیر عسل، چیزی که همه بچه‌ها به خاطر شیرینیش دوست دارن. من چیکار کردم برای اینکه شیر بخوره؟ چون میدونستم که لازمه، کمبود کلسیم آسیب میزنه بهش و قدش بلند نمیشه. قصه هایی براش تعریف کردم از دختری که شیر خیلی زیاد میخورد و موهاش انقدر بلند شد که مثل راپونزل رو زمین کشیده شد. به اشتیاقی که موهاش به زمین کشیده بشه روزی 3 لیوان شیر میخوره
و تا اونجایی که ژنتیکش اجازه بده قدش بلند میشه. چرا که نه؟ وقتی قصه خوندن به عادتهای روزانه بچه‌های ما تبدیل بشه که در بزرگسالی هم ادامهش میدن، قدهای بلندتری میتونن داشته باشن و خیلی از مسائل رفتاری، تربیتی و احساسیشون رو ما میتونیم با قصه خوندن هدایت کنیم به سمتی که فکر میکنیم براشون خوبه. اما ما ایرانی‌ها چرا قصه زیاد نمیخونیم؟ شاید به خاطر اینکه زیرساخت‌های اجتماعی ما میخواد از ما آدم‌هایی بسازه که تفکر استدلالی نداشته باشیم، تحلیلگر نباشیم، سوال نکنیم، زیر سوال نبریم. شاید میخواد که ما چیزی رو در جامعهمون تغییر ندیم، اما ما نیاز به تغییر داریم. ما میخوایم جامعه بهتری داشته باشیم برای زندگی کردن. از لحاظ زیست شناختی ما در مغز خودمون سلول‌هایی داریم به اسم سلول‌های آینه‌ای. این سلول‌های آینه‌ای به ما این امکان رو میدن که ما بتونیم با شخصیت‌های قصه همزاد پنداری کنیم. تجربه‌ها و احساسات اونا رو به تجربه‌ها و احساسات خودمون تبدیل بکنیم. پس ما بدون اینکه واقعا یک کوسه واقعی دنبالمون باشه، بدون اینکه مشکلات اون شخصیت داستانی بخواد کمرمون رو خم بکنه، میتونیم تو اون موقعیت خودمون رو قرار بدیم و از اون موقعیت خودمون رو نجات بدیم و تجربهمون بزرگ بشه. ما نیاز داریم با قصه خوندن و داستان خوندن هوش هیجانی خودمون رو بالاتر ببریم، تجربه های خودمون رو بیشتر کنیم و خودمون رو با آدم های توانمندتری تبدیل بکنیم. ذهن ما سرنوشت ما رو رقم میزنه. خیلی ممنون.